طبیعیه به خاطر حمله به حالی بود ما استفراغ کنم قبل نداری یه هفته خوبه اما دوباره رو برحالی بود نه طبیعیه به خاطر حمله الان از صبح تا الان دوباره استفراغ چی؟ آنیا خود اورانسیش داخل برام تازی؟ نه اینجا استدانه کنه من حالا تسوي بود روز که نصفش مرای چند بهتری بود یه سایی درست کن خاطر از یاب شاید خود نیا به خدا بشو خاطر حمله یه نه دختر خود نیا میتونم داخلی؟ میتونم داخلی؟ نبا داخل یه خورده استراحت کن تا چوی دونه من دست پرداش رو بریم دوباره استفراغ میکنم چند روز بهتر رو برم دوباره گیر افتم نمیوشیم اصلا بهتر رو بیم بهتر رو چند روز خوب رو برم دوباره Ben söyleyeyim Mülke. Tatlı. Quanto gözlüğüm kazandım. Ve söylediğim Mülke ve çılka tabi یکی ماشین که خاطر میدونی شاید یه هفته 10 دقیقه بهتر بوده. اما دیگه لازمه سلامتی ممنون سلام اون به سیمانزنی کنه فکرم دارو تمام سیمانزنیش من چون درجی بیدون خواهم نمیدونم خواهم چه من سلامت سید بخشی ولی احساس دیدی یا من ها زیره فعلا ما شاید نمیسیش و گرینج بیار بزاعت رستر پرنده داره روستی فاطمه و شرم و بتبیم ولی نو یویت سو بیده بیده خدا بیده بزاعت بسنونه دوباره برگشت و ولی هم منتظرین تامنه انا بزاعت نه بزاعت نه
نتیجه تازه موقعی؟ سعی در تماس بی و هر مشکلی چی پیش اومد دوباره یعنی کار خوش میزنی خیلی؟ کار خوش بی من موقع چه موقع مستقاز احکام یا دوباره اومد رکنای خبرداری و تازه پیشتر چونه فاطمه سینگو چرا باش دعوا شدم این کار خوش بی اما مطمئن نمیرم ده مطمئنی چی کار خوش بی؟ نه دو پیشنده ناصران رو بردش بازداشتگاه میکنم؟ نه وقت داخل زندان زرا خریده هفته زمان زندگی؟ زرا زندانه That's not زرا big. کافمش کافه چه داری تو بتا کافمه زدی چه بتا مال آرمان رو کافمه بشکافه چی الان رفته داخل زندانه من کافو بشتی لا بشتای خودی آخنش خیلی کاری آرمی بود لا صدیقنا تشی کاشی چردی؟ کافه چه نمی الان چه به زاسوزی چیست خیلی خبری دا برابری شیمه لا صدیقنا کافو بینه چه؟ تو پناه و اشتینه با خیانت چردی الان تنظیم خوبی در حق هرچرچدان بدی هم چردن الان اون مگه سخت و هر چیزی نبا اعتماد کنیم نبا صدیقه درست خواهد بینید اما اعتماد گشت ندارم چی بیشتر کلا سید بی شاید نشکل سکو سید بوی یا چون ببینیدش های زندگی چه اما اشتباه شده با خیانت شدی الان کار خوب چردی شکاش چردی چندتر در سر درست کنسی دنیاهای جاسوسی کنه خبر به سید ده مثلا بینید دست خیش با نه فعلا قصد داریم چه دوباره بخشیش یا نه ما نمیتونیم بخشیمش خیلی تو بود بالا بودم سوالی دوباره منتظریم برای فاطمه خواست داریم بخشش و جدید دوباره زندگی نه فاطمه سوابی لا منتظر شدیم قلدار چه روزت رو سر نام نظر امروز منتظر شدیم کاملا لا مطمئنم سید روزاتی دیگه چه فکر بیشتر کنید اجازه چه خبر ارتباط سر زندگی شده و روزاتی برای ما شک نیست شاید تمام بلند به استاد سوی که درس تکن تازی ہوگی خب استراحتی تمام بهتری بود اوکی بالای کاری می‌کنی؟ بالای این بزن بالا گرد نداره چونی تماس نشدی؟ ما دست بخور بخور Starting with a little too. چونی سیمان شدی؟ قشنگ سیگارشو مثلا ازدیام میشه مارش تو نیست شما قشنگ روز یکی به قامرات مو چشید کافی چفه همون مادر شوی؟ چشید آن این بهتره انشالله بسلامتی خیلی قشنگ چشید
استادت أنا تالي این هیزنی درسي زمان ها پلاس هیزنی ها تسوي لك كلمة پلاس هنا بخششیشون انجام نمیده تا دست آخر كده تمام موجودين خاشيلش زيادة بخشنتش قانسه کنی که خبرش دادی مثلا چند روز وقتی وقتی زنده چیزایی گوشیش از زاب میره قندالی لا بالاخره قانسی خیلی درد تو خیلی کمش تو چه ها مثلا خیلی درد مخه شاید هم مشغول یک کاری بودی تا من دوباره تماس ایجاد حالا قباله داریم هزینه‌اش خیلی بالایی استاد آن رو تمومه؟ او یخ نودی بالا او یخ او یخ هستی آبی آیا بیا؟ این کنه بیا؟ صدا کنه آبی بی صدا ببخشی هوا گرمه اینه نکردی میگم راست شد، بیام من میرو
وای نور خرید ما شما خداستر نام نه آساس کنه یه خورده اونو نه بتلوفتی اونو؟ ها اقوال به پوش رو نخواه ها؟ به پوی دومه باید اینا کار خب نه این دوده این کار این بغلش تا آزش به سینی بود یا تا این دومه بابو عادی ها عادی کار سلام دیروز پیش چند کارل ما با مزام شدیم بردم گذاشتم جلو صدیقه قرار اون روز از دیگه دادگاه نامه زندانیش بزنه نامه آزادیش بزنه سر زندان چه آزاد بویه اذیت رو بیام 2 روز واقعا بس اذیت هم چه الان هم مهمون دارم داخل اتاق چند نفر از رفیقان منه نباید موضوع رو بفهمن صبرانه منتظر صدیقه چون روز آزاده بود بیا عزیزم بیا آسنا بیا عزیزم بیا آسنا بیا بشه عزیزم این 2 روز خیلی سختی چشیم واقعا با پای درد خیلی ازتو بیام نباید اتفاق باز نباید صدیقه مزامین رو بی خدا کنه صدیقه زودتر بیا خیلی سیب سنا راحتم خیلی نگرانم بیا عزیزم بیا نبخه بیا نبخه بیا عزیزم بخه صدیقه هم بخاطر هیچ ظلم سبوچ بی خلاف سنجین نبی باید فیشی قاضی قبول دار و بیش آزاده بود فعلا ولی زهرا ظلمش خیلی سنگینه همین روز قضیه زهرا چی بوی خیلی ظلمش سنگینه پرونده سنگین خدا کنه صدیقه زودتر بیا بیا بسن مراقبت کنه از یه توبه هم دیروز طالبه من شدی بابو شجیل یزم بخ خلان صدیقه یاد یا بعد مراقبتی کنه تمیز لباسات عوض کنه بابو شجیل یزم یاسنا بیا بخ انا بخ یزم بخ بیا یزم بخ اذیت رو بیام واقعا 2 روز حسابی اذیت هم میشه کاش صدیقه زیتر بیایی الان مهمون سزا نشسته واقعا خیلی زشته چند تا رفیقه با من سرزنی اصلا ازم بیا مکو نبو شجل اصلا خوتیا ازم بیا بغرم ای اینا داره خواهیم که نداره
باش صدیقه بیومده بی صبرانه منتظر شم یه کارش انجام دام، کار دادگاهیش، کار قانونیش انجام دام، نامش از این زندان چه آزاده بود بازی دستور شده سلام آسم زشتی اینم سزامش هستنه آسنا خودیا بخواست ازم بخواست ازم بخواست لا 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 داخل زندان بیشتر زاده بی سلام ها سلام من بعد یاد تو داخل زندان بی ها داخل زندان الان یه درونی است تو داخل زندان سری آزاده بی چردی موری آسان مونده ها؟ یارا ها تو آزاده بی تو قدر صحبت کن الان تو داخل زندان بیشتر ببینم چای اون نشدوری خاصی تو متاسف تو کاش خب برادرت و خواهرت خالی چردی اومد کی مدینه ها اون کار کردم دست نه چردی از استاب تو طرف شویا استاب از این بخیر یه خیانتی کنی یا یه کاری انجامی از صدیقه تو تاشتی گفتیم نه طرف نیست تو تاشتی گفتیم میوزه خشی نداشت تو وردی کناری خبران داخل وردی سای نگران رفتن نشتی سای مدینه در خونه نیاری. دارم نشتی بری مدینه مدینه اصلا خود صدیقه خزانه خود دایم پیش آزاده بری بدی کاری کنون هیچ وقت داخل زندان نیوسترا از این بعد بخوام مدینه از این بعد بخوای کاری انجام خیانتی کنی اصلا باید مترفی من خدا کنار بچن کنار نیچش تو باید کنار این موضوع بین ما و مدینه صدیقه میبینم چه میبینم چه قرارداد میبینم چه زازه داخل اصلا خود خزانه نچشیری تا زیاد تامت از داره میگی تو باور مکن مطمئن بی ادام ببرین بان هوا جرم خودتون صدیقه خواستده شاد نفر نرارم صدیقه تو گفت پایان رسید چه حسلی معنوریا بعد بخ اینا اصل کنه ناره خواهری که چنارم نیسته حاصلش نرارم من خواهر چه خیانت کنه دیگه چی رنگش بیاتش بعد خیانت تشکیل این خواهر این ناره سر پشتون های حرف مدینه گوش که بیا حرف من بزن نه همیشه صدیقه این بدین چاپ چردان سزم ها مدینه شهرام چه تامتی زیرین چه تامت زیرن می هیچ وقت نیام به تو خیانت کنم اینه شهرام بدون فاطمه خواستم برای یه جای برای مطمئنه چه تو خیانت همون کردی؟ لحظه مدرس رسید موقعی که مرا اما این انتظارم مدینه چی نه خبر داشت مدینه خیانت هم وقت چرده بود چی نچردم اما این کار نباید بچردیه منه بسی داخل زندان مدینه انتظار وقت نراش این انتظار بد نراش مدینه این انتظار نراش تو داخل خونش بود حالا حق تاوان این کار باید تو باید جاسوسی پسش تو باید پسش عزیزم مطابقت پام از زندون پاسگاه نزدک خوی دیگه نزدک خوی مدینه که هم زون تایمنه تا زیاد تو خود دونیم تا حالا پام از زندون چشیده نبودی خود بحثم ببینه تا مرد زیرن تو مرد زیرن تو باور مطمئنه برو تامت دوست داشت تو باور کنی آسی تو خیانت نشردی حقیقت باشه هر زود فکر میکنی اون مدینه نمیشه همیشه اشناسا اعتماد وحدان هر حرفی دوست داره باور کنم تو مدینه منه بس با آخه زندان اصابم خورده حالا تا از اون خاطر یه خود تیره با اصابی برات با اصابی باسش خیلی عزیزم هر بار در بیفتم رفتیم احترام تا دارم بزرگتری احترام داری احترام تا دارم صدیقه باید یه شب تازی آبی جوری باید یه شب تازی آبی جوری بخاطر دلی خوشحالی چون داخل زندان میره سر خوشحالی خندید باید میره داخل زندان نه میره هیچ وقت اجازه میره. همچین کاری نباید میرم اجازه همچین کاری ندارم که بخوای یه دفعه یه بار دم نبود داخل زندان خب قشنگ بشی داخل خونه تای برادرت زنده تکمان کار زنده مبیه نداشته بود چه شکایت نکنه داخل زندان نره باشه به همین او برادر اساس نبود میداد خطو زنده تو نکنی کار مدینه نداشته بود حالا که بسا داخل زندان دکانش نراشته بود ها نازی های آدم بدبختی جا خوشتی جبری نازی های آدم بدبختی چه بدبخت الان صدیقه من آزاد بگیرید هیچ وقت اجازه نمیده داخل خونه هیچ وقت اجازه نمیده خونه ما خونه من شب پیش بده هیچ
ساعت اجازه رو هیچ کنیم الان راتب چه ساختمون زیر مال برادر میهیبتی چه ربطی هم نداره. ولی خوش زنده نه بره همون جاش خونه زندگی داشتی یکی الان نتوست. درست خیلی برادر ما. درست برادر پیش پیشی. چی برادر داخل یه خونه چه اسم مدینه به نام مدینه. بعدین حوصله شاد نفرن نرارو. برده. به این راحتی میخوام راتب چشی ببره. دست به داخل زندان ورد زلو من واسطه. خودت زیر بره باسش اجازه رو هیچ کنار تو داخل برای کنه کنار. واسه اون روی همین تکست نمیه تازه برو باید. بره یعنی آخرین باره جویی. بره نه نرارو. راتب چش برد اما آخرین باره جویی. یه چیز اجازه برام بیاد فعلا تازه شروع و بیره منم چی کارش رو کاری نکی برای همیشه بو مدام سیدان الان رفت بیچاره برای گیمو فعلا تازه شروع و بیره بعد بحث منم تو بدای من لازم اجازه چی ندارم رسته که بو زیده قشنگ زنده تکو هیچ برادر قشنگ زنده تکو کار مدینه نراشه فعلا نه باید به طرفی تازه شروع و بیره تازه شروع و بیره زودی داخل کاری نکی خونه که برای باید همیشه بو داخل اون لفدونی باید بره باید داخل خونه برسه دیگه دست دوما داخل مگه راضی نیستی باید پیش آزاده و بیری اونا خیلی به دست جا تو داخل بیره بکشه چیکنه خنده شد آزاده و بیره الان سب یه شوی اصلا آرنگیشون نیست مدینه اینستا آزاد و بیماری داخل زندان نفید که دفعه دیگه سید پیش نه ما پیش آزار بیره سعید وقت آزادش شده؟ فاطمه اینی یه سی پشتشو هستم که میخواد تو گفت سید اصلا هیچ اعتمادیش نکنین اصلا حتی یاری اصلا آرنگ نیستین اونو فش میکنین دوباره گوش سید خیلی بخشین اصلا این زلیان بودتونه سید سابقه هم دسته باید چه بکری بیری لا صداق مامای بتدیرمش نه عصبی و بیرون سا آزاد و بگیر پیروز سرون معمول از چلاقی و بودش کن وقت آزادش شد ها زندونی کار نیارم فاطمه بالاخره باید پیشی آزار بود سید آزارش شده بود حتما سید احتیاطش داشت لازمش داشت سرخش چه به وقت آزارش شده جرنن نیره که دنبالش خوش که داخل این ساختمون موندگاری فاطمه بیا زیر پیشینی خواهد ناراحتی خورده مریضی فاطمه بیاید بیشی میخواه من روز زمان باید داخل ساختمون برن سرت سر یعنی هیچ وقت اجازه نیوه دروش میدون سریقا باید داخل خونه برسه الان سر داشتم آنها روزی دیمون خونه که چرا چه سر خوش که کنه همراه خورده او یک برسی کارگرش حالا برای کار رسن درش کن حتی زیگه بیاری با تو دواشه ایگیتی یکی فکر این زبونی آسان باید پیشی نو سرا یا تازه شروعی الان خوش که سید آزاد و چید ها خوش تو نسته آزار بید داخل زندگی سید سنه اینا به پیشی با پیش آزار بید الان تازه شروع بیه گفته زنده میدین خالق نکن که تازه شروع بیه الان خیلی سید سنش بیدانه خوش فکر کنه همیشه با من راحت نمیشه رو زندگی لا فاطمه وانا سرت رو بیه کنه یا افغانستان سیگاه خود با آرزو ازیر و یعنی چند روز دیروز باش تماس گرفتم دست بار اصلا جواب ندارم الان فاطمه تو فکر داخل زنده بود چیزی نیست سرا الان یه دیروز باش تماس گرفتم جواب ندارم اصلا حق داشتن تو جواب ندارید تو مثلا از باز روی زرد ازین یعنی زیاد میتونه اصلا مثل کار میدارم یا بعضی مخواستم اصلا فکر کنم یه چیه سیر مقایشی کنیم خب مخواستم نقشمون نسیش بکنم نشد کنسیدیم واقعا متاسف باید نمیتونم غریبه و بیریم بیچارن یه چیزی بود خیلی باشه شده شنکات اعلام کابل داخل اتاق باید صحبت الان یه چیه چه بخوایی توضیح بدی؟ تا باید صحبت کنم من در هم اون انگار شاید چه کنم بیکنم انگار مشکل چیزا میدادم یا کاملا توضیح داریم
یه توضیح بتامم توضیح تاریخی تازه اعلام میخوام چند پیش باید گفتم که قرار سید بخشی بیا سازنده موتی اعلام اعتماد دارم این در موضوع نسیتی کن ولی به این خونو بومیم باشه اعلام هم خیلی ناراحت و بریگرینی خواب بخشی نشد سی ولی ما کلن نقشمو بید ما خوبیتونه خواستم گفتم شاید باید خیانت بکنه یا لانوت میشه نشقی ما نقشمو بیده یه روز مدیوه سر ساختمون بید پیش کار دارم دفعه ما همین سید تا با دستگلی شیرینی دمی چردیم شه سراد خیلی اصراری چیه که خواهم جردام یام سر خونه زنده ایتی دمی ایره فکر رو مسنی گفتم تا نقشه بچشم سیش تا حداقل برای رضایت بزن سر نامه منظرتی دمی وش هی میگه با مادرت صحبت کردی دمی وش گفتم که تو جریخه و جدی سر زنده اید مدینه نرازی کنم به سر خونه زنده دم دی نقشه مسیم گم تا حداقل برای رضایت یعنی خیلی روزات برسه پرنده ها دم بخاطر وش روزات این نشقه چشی انچه ما اصلا کار این جدی چی با مو چی سخت میبخشه میشه ولی در باور چینگاری که باشد ولی هر شرط ناستیمو که باید قانسه رو دختر شدیکه یه سرا مثل قانسه و نشقه تو آگاهی خبر داشت؟ نه در ما به همین خاطر سیا قانسه نگفتم گم و از دخترش ترسی رو گم شاید پینسته بگم یا تی دخترش چیزی بگو یا دخترش فالگوش بود چیزی نگفتم گم دوباره نقشمون لودی ولی به نسه نگفتم گم برد تا بعدا خوب با تماس جرم ولی ما کلا نقشمون بید فقط خواستم رضایت بزن سه نامه و موش هم عروسی کنیم برن سر خونه زنده ای و یه هم ده خوبی چه دیگه خوشحال بیرون واقعا نشقه دیگه دا الان میخواستم همون روز سید بگم ولی خیلی زودی چون که هی طبق نقش پیشی رفتم الان از اون هم گفتیم ده این چند روز ناراحت میو بیام یا دست ناراحت و بیام خیلی کاشتم با هم گفتیم ده چسی نه سی چسی بگیمش و خب من خوب کاری چه از هم نشقه چشی هم میوان چه گوتونم بخیره برای رضایت ببینید باور چه ولی چند روز پیش خب آقا شهرام داخلی اتاق صحبتی کردیم با سامان خانم که مال مشهد دی اشناسمش دی با صحبتی کردیم دم همیشه گریم خیم ازدواج کنیم تیدگت تو خیم ازدواج کنیم پدرت ستوری قانه و بی دم داشت و نقشم رسیشی گفتم فکر کنم صدیقه پشت در داشت پوشیدی رو فالگوش بی؟ ها ده همون روزم سعید را بیداد واسه سرعتی به داخل ساختمون چی بیا فالگوش لما نمیمیش مدینم سر رو پشت بون تک کارجرمی دیم چو با سامان خانمی صحبتی کردم داشت و موضوع نشی گفتم دیر فالگوش واسابی و ده مدینه ما داخل دیرش خیلی هم باش درگیر رو بینید کردیم چه سر ده فکر کنم رفت سیستم با سعید تماس رفت و گفتی که این نقشه دارن سیتاتی ده سعید و زیاده فهمسته نظام شارای لپ داره بویه ها دل مدا سعید هم الان امیدوارم سعید انجو هفشه باور نشده بویه ولی تاز انگار چیزی نگاه اصلا ولی رضایت نرفت اون دوباره فرداش با یک کادوی لباس بتنابی داخلش اومد از رو ولی من اصلا راز موضوع صدیقه چود فالگوش واسابیاتی چیزی نگفتم با اون دوباره شکلی خب فاطمه شاید صدیقه توضیح داره سیش بخواه سعید میخواه رو خوش بیاره سعید فقط منتظر من چی به شاید بینیش مطمئنه بیانه خب من در اما شاید تلاش کنه که اینها چه دوباره انتو فریبش نخیلی یا هی فریب تو بره نرا رضایت بره الان خوشحاله بیرون سیزم این چند وقت به دست ناراحت بیرون الان خیلی خوشحاله بیرون چه ندگم سیت بگم با ناراحتی بودی الان اشتلاش زنده تو رو برو بی امیدوارم که برای رضایت بزنستم نامه و شرام هم هر چیزی تر ازدواج کنیم انشالله رو پایم پیرو بون خوشبخت بون سلام اما تا صدیقت هستیده صدیقه همیشه سرای چشم زنده یا ایشان حواس بخواه تو بوی بیشتر حواس نزد کنیم حواس میزن نه خوشحاله بیرون میدی میشه ایران زنده کنه با دیده که میشه سر صدیقت تیش درس شیده خورده
توی نیرویان بیست از آن شاطر بالا بشینیم. من فاطمه داوشی من چی واسه فعلا زریان ناوی من تمام خلافزی هم به مدینه که میخوام برم چرم دام سلام چه قبول خیلی بوی خوش بحاله. ما چردی فاطمه ها حامله بی دختر بی. تو پس چی زنده درش رو آفرام نداشته روسیشون رو بچوری چی الان مجبور به حامله و بود بیشتر دست کاشو بچشن دوباره داری ملن ها یعنی روسی نشید که حامله بود نه فعلا روسی نچردی بید اب بیرن نظری بیرن فقط نیاز به روسی شکلی داشتن ولی در راستابشون به عقل به چه حالا بی خزا روسی من مخالف فکره پدرش و پدر قاشرام انا عرصه‌ای به آموزامشونه و بوی. الان خیلی خشمه نرجس خوشحال و بیری من نگاه خانم قناتی نچردیم بخیر. خانمم میره همسایه ما خیلی یک ساعت تکوزه بالاتره اینا مدینه خیلی تاالایش نکنه شما دسترش نیز درامی و معنی رفتم وقتی چیز کاغذ جونه گیش می من تایش تاالا خاصی عقد فاطمه درست رو چه کامی؟ فاطمه مثلا یه زی ورزارا همچه ما لبسی مدینه فاطمه دو طبعا من مدینه سیکنه خلافزی عشق بس من دلت اصلا کنه خشمه چه خشمی نموی اصلا حالا کامی اویت سوی بیاد چه چیز زنده تو چوی حالا زنده ای من حالا طولانیه باید سوی کام بعدا صحبت کنیم دستش مفصله باید. لابسو زحمت چشمی نجس نه دست من که قابل نه نیازی نبی ما یکسین مدینه کاری که اونجا آقا مراد اون نامه اون صبح یه کیلی کشی به وقت و صبح یامستن کار نه حامله چی که اینگاه حامله ای؟ سلامتی سردی بره؟ نه توی دختر تریدی به پسر زرا انشالله سالم به دنیا بیام ما سالمیه نه خیلی فرقی نداره در شدیدتر بهتره نه خانمتی که بیت خبر سلامتی زرا یعنی زینه پسرتی بویه؟ نظر آزاریان شد صحبی مشکلات شوالی بوده ما الان موضوعی رامین خونی که نفکرم بایی تاثیر هنوز پیش تو نهی؟ رامی شوشتی؟ من رامین زن داره زمین تا بسه اجازه بیگران خواستم طلاق بسه باش ازدواج شد پس تو باش از او ازدواج شدی از زن بسه داشت طلاق استه بیده عاشق ایگو بی روسی چه دیده الان از این کمر خیمه که با نفرم نمیشه درسته نه هر زندگی بوی مشکل داری داری الان چند روز پیش شهرام رفتی بیته شده رامی استاد طلاقش داوی هم میگه شیدا چی ما میزران بردی الان تا به سرش مثلا داری؟ در یه خونه چراغی داشت چراغ نشینی بیرخش مادرش مظلوم بی لم بیستر سرخ برای را یه جوی داشت جوش یه شهر قریبی مادرش هم بوده بزرگ سالا داخل شهر خوشه میسته تا بچه بیره اومده مور پنه بردن که ایمان اینجا رامین ایمان چه شکنی نه زا داریم نه زو داریم نه هیچ داریم بریم من گفتم خیلی ببره این تو راستی کامله چی بوی؟ هلاش زانه بوی
الان چه زاده بشم هر لایه اینیاری قریاری حالا پیش از زندگی نه؟ اسمعیل نه پیش از پیدا زندگی زندگی نه یعنی من باید ها که نیگو پری بابایی کره و نیگو بچه تزفکی رو هم به استعفای مسخل بودی بروی میخواستم کم شد به در برن از دو سیاسی نیستو نمیساشکی الان با آقایی حال ممنون شا بویش زورش دینه فکر زندگی که مشکل دستم در نکن چطور در آدم میگه اندر دوسته زر و زنگ و لو برن شکاچی برای دیو بیبوی نوازو بسته نیست نشکاران چی بودی دست روی پاش نشه دو برامید نامی ترس نگاره نابید انشالله درست دیگه سلام خونتون یاد کنه شهرم خونه شده من در بی مشکلاتی دادگاه اصلا ازدواج کنیم آدنه رو دیگه منتظریم سید گذار برید سنابه نظر سیل ارزانه نه گذار برید منتظر شیم گذار برید ازدواج خیلی دست دانه نشین خیلی خوشحاله بودیم که برید تیمون خیلی روی زیارت نده خیلی زیارت همونی تو گیریم 5 سال گیریم چه مانند آقا تو همه سوال کنید؟ من خانسال تدی آقا عردی احساس به زاید سوال بخواه سوال بخرید آمی های از سرد اون داخل سال دست دانه یه تعریف کو فهمیدن چه وجهش زندگی سید چی؟ نه چیز نده بدن جریان داره هلا همین دادگاه این چند که فرصت تشان دوباره خیانت چه؟ خیانت چه؟ نکن زخمی بخشمش الان حدود 2 سال میشه رفتن دادگاه یا خلاف بدن قلبی از اسمونو الان منتظر تامه حالا دسته این هم تکرار؟ نه تکرار بسونی؟ ها بخوام خلاف مقلقی از اسمونو خیلی اصلا کارش تو با چیز یعنی اشتباه چه؟ تایلا بخوام گرم سه فرصت باش صحبت کنم بگم سی زنده خراب چه بیسین چه بیسی چه الان خیلی هم باید صحبت شده بریم گوشش نباید الان نمیدونم دیش الان اون خرش نه اون داخل خونهشونه یا زار رفته باید صحبت کنم بگم سی زنده خراب چه بیسی چه باشم خیلی صحبت می‌کنه یا نرجس باید شوهر کنی گناه داره خامده باید شوهرش بویه خواهی فیچی نه آره آره شو نیستی مدینه خیلی فرصت داشت چی کنی مدینه؟ الان کی خوشحال بودیم توی راست رو نه رو بینه سشو چی بینه؟ ما بدن کاشیش نقامران دی ارزام بستیم و هم دستش در نکنه امروز شانسی شانم حالا خیلی خوبه خیلی هم کاشیش چستیم و مفاد والا شرام یا دنیا شهرام من فکر کنم در جور کارش بود مادرش مریض نیست خواست سیارت دیزنه؟ ها یا ولی مثل اوسی میاد سید چیا در جوری که باش و با اون دعوت کنه که مثل اوسی میاد نه سید کار چی کنه؟ سید بیت تایی شوهر کنه زینه زنده شد حالا نجسی فرما دست دار نکنه بفرما دست دانه کنه نجس زحمت چشیدی نامی وقت خطونه سیدانی تو تازی تازی تخ لیمونی لیمون کجا بیرون تازی خیلی خوبه نجس جارج میشه یاسر مزدنه خوشحالم
باشه طبقه خیلی بیایی زهرا طبقه کنه خیلی بیایی Mas você me traz tudo aqui. خوبه باشه Deixa eu ver. Joga bem aqui. طبقه سیگل بیاریم طبقه سیگل Pode ir, pode ir. نه ساختمون نگاسی آینده بسیار درست طبقه سیگانه کنمانه اصلا شنگین درست بودی آینده شد نه خوب شدی ماری مهمیه Gosto, ele vai sair. دست در نکنی خیلی قشنگی خیلی تاشوشون ارزانده می خیلی هم بزرگی زن بس رو چشم درست کنی گنده چی آبا خوبی نه آشپزخونه یا چی چه دست می‌خوای اتاق نمره کی تذکری یعنی اتاقی با خوابی لا yavaş durmayın ya sallatmayın. Yavaş durmayın daha yavaş. کاری کنی مدینه مشغول کاریم. یه پای طبقه بالاشه قشنگی خیلی دوی بچه درست شدی؟ Yo, مثلا قامران کاشیش من انجام قشنگی موردی دامه biraz böyle ki kanı lazım. کنی چی؟ حالا خط سعی باید راست کنیم درست کنیم نه Nerede böyle ne oluyor? Hiç bak kanı. مثلا تو در سید بوخشی و بیارش داخلی ساختن و نظر اصلا böyle ne باید کار کنیم. الان یه 2 سال نام یه بار بگی خروجی دارید دستیات دادن دارید این ساختمون خرج داره اصلا یه بار نام کنه چون ممکنه یه وسیله چی دارسیم مدینه خوش نه، داشتی خانه تا had over. مدینه خوشینه راستی نه هم خوش پدر یا مادر. پدر حالا پدر پدرشونی بعد نه آیندهشون رو بسازم خیلی قشنگه طبقه دوش هم زایی نستیشم؟ کوچی Allah. یا نه ما رو استکارتن هیریم زرا نفسه پست ایچه نگاه آرونا بسته کار عمرانو استکارتن ما رو کار داشتم با دامن شهر کار داشتم الان مثلا من شمسیمان شما ماهیانه صبح یام سکر شمسیمان هم هست و جرچن تا ترکل منو دوباره بیارم نه فعلا هست تا صبح کاجا یام سکر کجا کوی ما هم خواستیم برای کربلا و بیان طبعا یه سری مدینه بزنم خلافزی اشکن از دارن هم یه سری فاطمه بزنم رفیقمه رو من خلافزی شکریم برای کربلا به سلامت سلامت برای مای دست دارن نکنیم فرخواستیم بریم چه برداره؟ همه قبل فاطمه بزنیم حالا شویه نمای دستن دست دارن نکنیم الان در خدمت شما ما رو پیام. مزاحم نبود لا راستش شو تیگا نجس خانم. دست دارن نکنیم بریم خبر سر فاطمه بزنه خارج تا بریم پیش بریم دست دارن نکنیم. سلامت فاطمه این عوض کن خدا ماری رو مدینه دست دارن نکنیم
نکنی خیلی قشنگه دست در نکنی باش سیران صحبت کنم تا برم یه روزایم باش صحبت کنم اینکه باید بفتیم باید مدینه را بیاریم دست در نکنی تا من تایی مدی کار فاطمه یه بینم حالا صبر اصلا دوستیم که بعد نوبت دست در نکنی دست در سلامت حالا بینیم سلامت